سلام عرض می‌کنم خدمت شما دوستان عزیز. خوش اومدید به یک ویدیوی جدید. قراره که 5 راز جذاب رو در مورد توتیا بفهمیم که آخر ویدیو با هم دیگه مفصل صحبت میکنیم. لایک ویدیو فراموش نشه. لطفا چنل رو سابسکرایب کنید. دمتون گرم. از این بالا میتونید سابسکرایب کنید، از این بالا. بعد ویدیو قبلی من رو میتونید از این بالا تماشا کنید. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. Let's go. ولی این پرنده که قراره در موردش صحبت کنیم ماکائو هست. خیلی ها توی این پرنده رو میشناسید. دو رنگ داره، البته اون رنگ کنارش هم میبینید دو رنگ حساب میشه، یکی قرمز و زرد و آبی، یکی هم آبی و زرد که این رنگش داره میبینید. این پرنده منقار بسیار بزرگی داره. بعد یکی از باهوشترین، یعنی جز 10 نفر اول باهوشترین پرندگان روی زمین هستش. در ایران این پرنده وجود داره و میتوانید با قیمت بسیار هنگفت، یعنی جوجهش 50 میلیون، بزرگش 200 میلیون تومان میتونید خریداری کنید. رنگ مورد علاقه حیوان، من قرمزشو بیشتر میپسندم. طبیعتا کسایی که استقلالی باشن آبیا رو بیشتر میپسندن. این حیوان همونطوری گفتم برای برزیله. گفتم یا نگفتم؟ برای برزیله. اسم کاملش ماکائو اسکارلت هستش. صدای بسیار بالایی داره، بعد دم بسیار بلندی داره، اندازش به 20 سانتی متر میرسه، وزنش هم 4 کیلوگرم هستش. البته اینی که الان آمد این وسط فلامینگوه. من نمیدونم چرا این وسط اومده. پرنده دراز و بیریخت، باور نمیکنید این یکی از باهوشترین حیواناته. این هم که آمده اینجا اسمش سینه گوگردیه. خب به اون منقار بزرگ و بیریختش این پرنده به نظر من خیلی زشته. و اما این پرنده که قراره میخوایم در موردش صحبت کنیم، این پرنده اگه گفتی اسمش چیه، اینم آره آفرین درست زدی، اینم از همون نوا نتیجه های ماکائو هستش، ولی یکم اسمش فرق داره. ماکائو سنبلی. ماکائو سنبلی با طول 100 سانتی متر، یعنی 1 متر. 1 متر این حیوان طول و عرض داره. نه عرض که ببخشید، طول داره. آقا این حیوان در ایران وجود داره، خیلی کم تک و توک، با پول بسیار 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 هنگفتی میتونید خریداری کنید. خواهشاً خریداری نکنید، این حیوان رو در حال انقراض هستش و همش 5000 قطعه وجود داره. از همین حیوان خوشگلی که داریم میبینید. دور چشاش زرده، پایین نوکش هم کار زرد رنگی کار شده که بسیار این ویژگی از تمام پرندگان جدا میکنه. آبی لاژوردی و پررنگیه که خیلی محبوب کرده این پرنده رو. یکی از باهوشترین پرندگان هستش. پرنده بعدی فلامینگو با نظر من واقعا یکی از بیریخترین حیواناته، ولی نمیدونم چرا اینجا گفته که یکی از محبوب ترین حیواناته. فلامینگو یکی از درازترین حیوانه که قدش از 1 متر تا 1 متر و 20 سانت میرسه. بعض حتی بزرگترین نر جهانش هم 1 متر و 50 سانته. خیلیه، باورتون نمیشه. این حیوان همونطوری گفتم ماده‌هاش 76 سانت تا 127 سانت هم میرسن. خیلی لاغرن، وزنشون هم از 3 کیلو تا 6 کیلو هستش. و اما این پرنده، میرسیم به این پرنده. از ظاهر بسیار خوشگله، تا اونجا گفتم زشت ولی واقعا خوشگله. این پرنده الان شما به نوکش که نگاه میکنی فکر میکنی الان 2 کیلو نوکشه، ولی نه، در واقع اینطوری نیست. نوک بسیار بسیار سبکی داره، تو خالی نوکش. همونطوری گفتم اسم این توکان سینه گوگردی هستش. اندازش 20 سانتی متره. نوک بسیار بلندی داره که در جفتگیری و حالا جفتگیری با هم دیگه صحبت میکنیم، ولی در جفتگیری و دفاع از خودش نقش بسزایی داره. عکسایی که داری ازش میبینید رو کامل لذت ببرید. به 1000 تا بدبختی این عکس‌ها رو براتون جمع کردم. فصل جفتگیری این حیوانم در زمستون هستش. بیا باز این عکس این وسط نمیدونم اینجا چی میگه. این
نوک سیاه رنگ و بزرگی که دارید از این حیوان، اسمش چی بود؟ ماکائو سنبلی. ماکائو سنبلی غذاش آجیله و دونه های گردو، همونطوری که در اون برنامه کودک اگه دیده باشید این حیوان غذاش گردو برزیلی هستش که یک حالت بسیار خاصی داره و داخل ایران دروغ بهتون نگفته باشم 50 یا 100 تا همش ازش وجود داره. این حیوان مورد علاقه من هستش. نمیدونم حالا شما بهم بگین که این چند تایی که بهتون گفتم خوشتون اومده تا اینجا یا نه. در آخر هم لایک و کامنت یادتون نره، سابسکرایب هم حتما بکنید این چنل رو. دمتون گرم، عاشقتون هستم. از این لینک هایی که این بالا میاد میتونید سابسکرایب کنید و ویدیوهای قبلی من رو تماشا بکنید. آقا اطلاعاتی که میتونم در مورد این پرنده بهتون بگم، این پرنده واسه دومش خیلی مشهوره. آقا دومش 2 برابر خودش اندازه داره. این پرنده زیبارویی که دارید میبینین و من اطلاعات در مورد این پرنده از همه بیشتر براتون آوردم چون خیلی علاقه دارم به این حیوان. حالا بگذاریم از این حیوان، میرسیم به طاووس. طاووس یکی از زیباترین حیوانات روی زمینه. این هم از پرایی که دارید شبیه چشمایی هستن که به شما دارن نگاه میکنن. اندازه این پرها در جفتگیری خیلی اهمیت داره. در رنگ‌های سفید و سبز وجود داره. طاووس هندی و طاووس سیاه هم داریم. در آخر لایک و ویدیو فراموش نشه. بریم در مورد جفتگیری و اطلاعات تکمیلی حیوان با هم دیگه صحبت بکنیم. خب ستونهای من، امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. این ویدیو رو حتما لایک کنید، سابسکرایب چنل فراموش نشه تا سریعتر ما به 1000 تا سابسکرایب اول برسیم. آقا در این ویدیو در مورد توکان سینه گوگردی صحبت کردیم. در مورد ماکائو اسکارلت و فلامینگو و طاووس صحبت کردیم. طاووس 3 نوع مدل داره: طاووس هندی، طاووس سیاه و طاووس سبزی که شما در باغ وحشا میبینید. البته یه چی بهتون بگم، اینکه تو باغ وحشا میرید و دست میزنید و حیوان پراشو وا میکنه، اون حیوان برای جفتگیری اون کارو میکنه، برای دست دادن شما اون کارو انجام نمیده. غذای ماکائو سنبلی و همون ماکائو آبیه که در موردش خیلی صحبت کردیم، ماکائو اسکارلت که اول ویدیو بود و اون توکان سینه گوگردی با اون اسم عجیب غریبش، اینا غذاهاشون همه آجیل ها هستن. اگه خواستید بخرید حتما با 5-6 کیلو آجیل برای اینها بخرید. تمام این حیوونا در ایران وجود دارن ولی بسیار قیمت های بالایی دارن و نمیشه خرید. پر خدا نخرید. اگر میخواید بخرید و پرورش بدین، در طبیعت ول نکنید، چون هر کدوم از این حیوونا بالای 50 میلیون قیمت دارن. ولی طاووس من میتونم توی این دسته به جرئت بهتون بگم برای فروشش خیلی زیاده و میتونید پرورش حیوان رو حتی بدید. فایده ای نداره. تخمشون انقدر بسیار کوچیک هستن. در آخر لایک ها فراموش نشه. سابسکرایب چنل از این بالا هست و میتونید اصلا همینجا دکمه سابسکرایب رو بزنید. از این بالا میتونید ویدیوهای جدید من رو تماشا کنید. زحمت بسیار زیادی برای این ویدیو کشیده شده. لطفا با لایک های قشنگتون خستگی ما رو در بیارید. در آخر هم خدا نگهدار شما. خداحافظ.